حال یک خوشخبری در این قسمت است که این خوشخبری را باید ما و شما بفهمیم که بسیار مهم است. آنچه که مؤمن را از سختی های قیامت نجات میده، این خوشخبری است. یک مسلمان از چی نجات میده؟ از سختی های قیامت. عن ابی هریره رضی الله تعالی عنه، این هم حدیث صحیح مسلم است. حدیث صحیح مسلم است، یعنی برای ما و شما بسیار مهم است، برای انسان هایی که میخواین که از این سختی های روز قیامت نجات پیدا بکنید. او چی هسته؟ او میگه که عن ابی هریره رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه و سلم قال من نفس عن مؤمن کربة من کرب الدنیا نفس الله عنه کربة من کرب یوم القیامه. یک خوشخبری. هر کسی که از یک مسلمان، از یک مؤمن یک سختی از سختی های دنیا را دور میکنه، الله برش یک سختی از سختی های روز قیامتش چی میکنه؟ دور میکنه. شما یک کسی را میبینید بیچاره لباس نداره، بمه چی؟ خیلی دا جور لباس داری، یک لباس اکتا ببر برش بده بگو برادر دا جور دارم، یعنی ای باز که تو برخنه بگردیم یک جور لباس میپوش. یک نفر مریض است، تا پیش دکتر خوب بردن نکنه. یک نفر دوا ضرورت داره، دوا خوب برش خریده نکنه. یک نفر یک مشکل داره، از این خاطر صحابه کرام هیچ وقت در مقابل مشکلات خاموش نمیمونن. یک کسی میگه که مشکل داره تا آخرین اندازه امرای حکومت میکنن، به خاطر چی؟ که هر مسلمان مشکلش حل کنی، یک سختی از سختی های روز قیامت از تو چی میشه؟ و این بهترین خوشخبری است. از این خاطر رسول الله صلی الله علیه و میگه که و من یسر علی معسر یسر الله علیه فی الدنیا و الاخره. اگر یک کسی در حالت سخت باشه، مثلا یک نفر از پیش ما قرض کرده، شما برش قرض دادیم و دیگر روز آمد گفت برادرم قرض نمیتونم داده، چند روز بعد صبر کو یا چیز کو یا سختی داره، الله میگه آسانیایش در دنیا برش آسانی میکنه در دنیا و آخرت. و من ستر مسلما ستره الله فی الدنیا و الاخره. این هم اگر یک کسی رو میبینه در یک اشتباه در یک غلطی، ستر میکنه، میپوشونه بشه، برش وصیت میکنه، دعوت میکنه، قناعتش میده، لکن رسوایش نمیکنه. من ستر علی مسلم ستره الله فی الدنیا و الاخره. والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. میگه الله در کمک انسان است تا وقتی که انسان در کمک یک برادر مؤمن خود باشه. الله در کمک یک انسان است تا وقتی که انسان در چی باشه؟ در کمک یک برادر مسلمان خود باشه. و من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له به طریقا الی الجنه. میگه وقتی که یک کسی یک راهی را طی میکنه که در اینجا میخواه که عالم شود. ما همیالا میبینیم مثلا دکتر صاحب اون این از قلای لوگری تا به اینجا میره، یک برادر دیگه همراهش است و هم از اون منطقه میره، اون قاری صاحب شخص از چی است، از طرف های کمپانی اونجا میخیزن میره. بسیاری کسایی هستن که تا از جاهای بسیار دور و اینجا میره. چی میگن؟ رسول الله صلی الله علیه و خوشخبری میده. چی میگن؟ برای شما جوانایی که مثلا از هر منطقه جمع شدین، از خیرخانه و از کجا و مکروه و نظر اینجا جمع میشن، چی رسول الله صلی الله علیه و میگه و من سلک طریقا یلتمس فیه علما. میریم که روز جمعه نمیگه 4 کلمه یاد بگیریم تا آخرت ما خوب شود، سهل الله له به طریقا الی الجنه. الله برش راه جنت چی میکنه؟ آسان میکنه. و ما اجتمع قوم فی بیت من بیوت الله. یعنی می جمع شدن ما و شما در اینجا مهم نیست. مهم نیست که برق نیست، بلا پسش که نیست. مهم نیست که کس بر ما چای و کلچه و پیتزا و گپا نمیده، بلا پسش نمیشه. از گشنگی خودم بردیم. اما آمدیم در خانه بیت من بیوت الله، در خانه از خانه الله جمع شدیم، نه به خاطر اشخاص، به خاطر چی؟ به خاطر الله، به خاطر دین الله جمع شدیم. چی میگن؟ مجتمع قوم فی بیت. این بر ما و شما الحمدلله می خوش خبری، یعنی کل شما در نمیشه شامل هستیم، چون که این بیت از بیوت الله هست. ما و شما 100 200 300 میل جمع شدیم.
یتلون کتاب الله که اینا تلاوت کتاب الله را میکنن، یعنی آیات قرآن را میخوانن، ترجمهش را میخوانن، فهم آیات قرآن را میکنن. و یتدارسونه بینهم و همین قرآن و سنت خوانده میرن و اینو چی میکنن؟ بین خود تدریس میکنن. الا نزلت علیهم السکینه، الله برشان چند مدال میده. سعی کنین جمع شدن در اینجا بسیاری کسا میگه والا صاحب روز جمعه من بیکار نبودم، از این 4 مدال بگو تو چی شدی؟ محروم شدی. مدال اولش چی است؟ مدال سکون است. الله بر تو یک آرامش میده که میلیونرها ندارن. متوجه هستین؟ اون روز یک نفر دیدم شاگرد ما بود، استاد کستان مرک چند نمره بده چطور است چرا است، والا 6 ماه پیش هم خطابچه دوانده بود، روز دیگه باز پشتش گرفته بود. آخر که من والا تازه سعی کردم گفتم خدا شکر که ایش ندارم، ما ایش نداریم غمه، اینم شکر که مثل زیوار نیست، تو بیخی در بدر هستی. ها ابو شیر چطور است؟ میگه نابرده رنج میسر نمیشه. اما درست نه؟ سابق میگفتن نابرده گنج میسر نمیشه، حالا برعکس است، نابرده رنج میسر نه. تا که گنج نداشته باشی رنج هم نداری، نداشته باشی. تا کسی میگه خطابچه میگه بیادرم جیبای مستوق برو همین کلتی ها مستوق باشه بگی برو. اما حالا خوشیار هستن وقت عقب نمبر تا گرفته روایی که صفرای زیاد است باز جانش میره. پس اینال الله بر تو در چی میده؟ یک سکون و آرامش نصیبت میکنه که شاید در جیب 200 روپیه نباشه، لکن سکون کسی را داری که آرام است، آرام سر هیچ چیز رای نمیده. این مدال الهی است که داده میشه و از این بسیاری مردم ها غافل هستن. مدال دومی که داده میشه چی است؟ و غشیتهم الرحمه، رحمت الله اینا رو میپوشن. حالا شما که دیگه حالتی که هستیم نه، تو آرامشی که داریم نه سر که از بند هستیم، امریکا هم در دار ما بیابش میکنیم، ناتو هم که در دار ما بیابش میکنیم. اینجا سکینه هست و غشیتهم الرحمه، رحمت الله میپوشانشانه. یعنی در خانه از خانه الله وقتی که آمدی درس شروع کردی رحمت الله بالایت نازل میشه. 1 دقیقه ششتی به مو اندازه رحمت الله، 10 دقیقه ششتی به مو اندازه رحمت، 1 ساعت ششتی به مو اندازه رحمت الله نازل میشه. آسان گپ نیست بر ما شما، آسان گپ است. این حدیث صحیح مسلم است و حدیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و آله و رسول الله صلی و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. بر اساس وحی. این مدالا رو من نمیگم، مدالا است که حدیث صحیح سکون بر ما نازل میشه. و غشیتهم، غشا چی رو میگن؟ پوش میگن. در زبان عربی غشا چی رو میگن؟ پوش میگن. یعنی اینا را پوشی از پوشهای رحمت میگیرن. بسیار چیز. و سوم چی است؟ درس ها با ادب باشه. چرا؟ میگه و حفتهم الملائکه. فعلا در اطراف ما شما کی هستن؟ ملائکه هستن. از این خاطر آدم باید بسیار با ادب درس بشینه. بسیار این فاجعه کشاوی گفتار ملائکه بعدش میاد دانت خورد بوی میده، فاجعه کشیدن میبین ملائکه بیچاره رو به تکلیف میسازی. چی میشه میگه؟ و حفتهم الملائکه. یعنی یارش میگه 4 اطراف از اینا کلشان کی میشینن؟ ملائکه میشینن. چرا ملائکه خود مخلوقات معصوم با ادب با اخلاق هستن که جایی که قرآن و سنت ذکر شود مؤمن میشه.